سه گروهن نماز رو از چش آدما میندازن و کاری میکنن آمار کسایی که نماز نمیخونن روز به روز بیشتر بشه. یک، اونی که میگه نماز بخون مشکلاتت حل میشن. تازه اگه نماز اول وقت بخونی که اصلا تو زندگی دیگه مشکلی نداری. اولا نماز مشکل گشا نیست. ثانیا تو که نماز میخونی خودت تو زندگیت 1000 تا مشکل داره. ثالثا اگه نماز خوندی مشکلاتمون حل نشد دقیقاً بریم یقه کیو بگیریم. در ضمن توی نماز خدا با بندش کار داره، نه با مشکلات بندش. ما نماز نمیخونیم که مشکلاتمون حل بشه. ما نماز میخونیم که جرأت کنیم با مشکلات زندگی روبرو بشیم. دو، اونی که میگه نماز بخون با خدای خودت حال کن، کیف کن. دلت میاد نماز نخونی اونقدر حال میده، اونقدر کیف میده. اولا اینا معمولا افرادی هستن که حس بدشون نسبت به نماز و پشت سر اون تعریفا و تمجیدایی که از نماز میکنن پنهان میکنن. ثانیا خدا اراده کرده نماز تلخترین و سختترین کار معنوی باشه تا هی نفس تو در برابر این نماز مقاومت کنه، تو هی این مقاومت تو بشکنی و هی رشد کنی. سه، اونی که برای دعوت آدم‌ها به نماز دعوا درست میکنه، بحث را میندازه، برچسب میزنه، تلخی میکنه و کارهای دیگه. اولا تلخی دعوت فرار میسازه نه ایمان. ثانیا درست ظاهر نماز امر و واجبه، اما قلب باید بپذیره، باید انتخابش کنه. نمازی که انتخاب نمیشه، یعنی با حول و زور و دعوا جلو میره، فقط یه ظاهر اجراییه که پشتش یه عالم تنفر از خدا پنهان شده.